سلام، قانونی هستم. توی این ویدیو میخوام در مورد آنویف و انواع پروفایل های اون با هم یک گپ و گفتی داشته باشیم. یکی از دلایلی که آنویف برای خود من جذابه اینه که علاوه بر این که با شناخت پروفایلاش توی پروژه هامون میتونیم خیلی راهکارهای بروزتری رو ارائه بدیم، بررسی روند توسعه و پیشرفت آنویف میتونه یک آینده نگری بسیار جالبی رو در مورد صنعت نظارت تصویری و کنترل تردد به ما بده. بریم مستقیم داخل سایت آنویف ببینیم چه اطلاعاتی اونجا هستش. خب همونطوری که میبینید آنویف سال 2008 توسط شرکت اکسیس، بوش و سونی تأسیس شده. یک انجمن نانپرافیت هستش و هدف خودش رو تسهیل و استانداردسازی ارتباطات بین تجهیزات فیزیکال سکیوریتی گذاشته. چند تا کامیتی داره و کنار اونها به توسعه پروفایل ها و ادانا پرداخته. تمام پروفایل ها رو با هم بررسی میکنیم. ادانا هم یک سری فیچر هستن که برای یک سری کیس استادی خاص به هر حال توسعه پیدا کردن، اما اونقدر بزرگ نشدن که بشه به عنوان یک پروفایل معرفیشون کرد. قبل از اینکه بریم سراغ پروفایل ها، بریم سطوح ممبرشیپ رو با هم یه نگاه بکنیم. جالبه 5 تا سطح ممبرشیپ داره آنویف: فول کانتریبیوتینگ، افیلییت ها، یوزر و ابزرور ها. خب فول ها که دسترسی کامل دارن، توی بورد صندلی دارن و میتونن در مورد روند حرکتی آنویف تاثیرگذار باشن و نظر داشته باشن. کانتریبیوتینگ هم خیلی نزدیک به فول ها هستن. افیلییت ها شرکت های وابسته هستن به شرکت هایی که دسترسی فول دارن. به عنوان مثال شرکت 2N که زیر مجموعه اکسیس هست دیگه نیازی نداره دسترسی فول داشته باشه. به عنوان شرکت وابسته اکسیس یک دسترسی افیلییت بهش تعلق میگیره و همون دسترسی کامل رو خواهد داشت. اما این شرکت هایی که ما باشون خیلی کار میکنیم و لوگوی آنویف رو روی محصولاتشون دارن و ساپورت میکنن، اینها در سطح یوزر دارن با آنویف کار میکنن. ابزرور ها هم همونطوری که خود آنویف میگه عموما رسانه ها و کسایی که کار تست رو انجام میدن میتونن ازش استفاده کنن، ولی حق استفاده از لوگوی آنویف رو روی تجهیزات یا محصولاتشون ندارن اصلا. خب هزینه هم جالبه. فول ها باید سالی $20,000 پرداخت بکنن و یوزرها در حد $4,000 سالانه پرداخت میکنن. خب بریم سراغ پروفایل های آنویف. 2 دسته کلی دارن اینا: دسته نظارت تصویری و دسته اکسس کنترل. بریم سراغ دسته نظارت تصویری. همونطوری که تو این تایملاین میبینید از سالهای 2012 به این ور پروفایل ها ریلیز شدن، اما پروفایل کیو تو این تایملاین نیست. به خاطر اینه که پروفایل کیو سال 2022 دیگه دیسکانتینیو شد و به دلایل سایبر سکیوریتی توسعه اون متوقف شد. من دوست دارم از پروفایل M با هم شروع کنیم. پروفایلی که سال 2021 ریلیز شد. من به این پروفایل خیلی علاقه دارم به خاطر اینکه پروفایل M یک جورای آینده نزدیک صنعت نظارت تصویریه. پروفایل M متا دیتا رو انتقال میده. اطلاعات داخل تصاویر رو تفسیر میکنه و انتقال میده به NVR یا نرم افزار ما یا سرویس ما. این که داخل تصویر ماشین هست، انسان هست، صورت رو تشخیص میده، آنالیزها رو تشخیص میده، پلاک رو تشخیص میده، حتی رنگ هایی که داخل صفحه هستش رو انتقال میده، تفسیر میکنه و اینا دیتاهاش رو داخل ویدیو انتقال میده. این انتقال متا دیتا آینده نظارت تصویریه و اطلاعاتی که میتونه کار اپراتورها و کسایی که بهره برداری میکنن از سیستم های نهایی رو بسیار حرفه‌ای‌تر و کارآمدتر بکنه. خب 2 تا ارتباط توی پروفایل M هستش. مندیتوریا، اونایی که به صورت متا دیتا استریمینگ باید به صورت اجباری انتقال پیدا کنن، و 2 سری هم کاندیشنال ها هستن که XML ایونت ها و JSON فرمتد ایونت ها هستن. بحث MQTT هم اینجا مطرحه که فقط یه اشاره گذرا بهش بکنیم. MQTT یکی از پروتکل‌های ارتباطی IoT هستش. یه مثال ساده میتونه این باشه که وقتی یک نفر وارد یک اتاق میشه، دوربین متوجه حضور یک فرد میشه و به کامند سنتر اعلام میکنه یک فرد وارد اتاق شد و اون کامند سنتر هم در جواب به سیستم ایر کاندیشن دمای 22 درجه رو ارسال میکنه و همین سناریو میتونه موقع ترک اون محل به صورت دیگه اتفاق بیفته.
خب این از پروفایل M و انتقال متادیتا. بریم سراغ پروفایل T. پروفایل T سال 2018 ریلیز شد. پروفایلی که میشه پیشرفته پروفایل S که عموما خیلی از دوربین ها پروفایل S هستن. در پروفایل S همونطوری که میبینید ما به حال علاوه بر اون استریم تصاویر و یوزرنیم پسورد ساده‌ای که میرفت یک سری دسترسی‌های محدود داشتیم که این دسترسی‌ها تو پروفایل T خیلی حرفه‌ای‌تر و بروزتر شدن. به عنوان مثال ما توی پروفایل تی میتونیم به تنظیمات تصاویر دسترسی داشته باشیم، فوکس انجام بدیم، اکسپوژر رو تغییر بدیم. اگر دوربین ما به صورت نیتیو HTTPS رو ساپورت میکنه و از اون طرف NVR ما و نرم افزار ما هم ساپورت میکنه، ما میتونیم تصاویرمون رو اینکریپت شده ارسال بکنیم. اگر قبلا فقط میتونستیم پن و تیلت و زوم رو روی اسپیدداما انجام بدیم، الان ادیشنال کامند ها رو میتونیم ارسال کنیم و وایپر اسپیدداممون رو فعال و غیر فعال بکنیم. علاوه بر این که شما میتونید اطلاعات تمپرینگ دوربین رو روی پروفایل تی انتقال بدید، میتونید بای دایرکشنال آدیو و صدای دو طرفه رو هم داشته باشید. توی این عکس هم میبینید که اون تفاوت هایی که پروفایل S با T دارن و دیگه عموما برندهای جدید از پروفایل T استفاده میکنن به جای پروفایل S. پروفایل بعدی پروفایل G هستش. این هم یکی از پروفایل‌های جذابه. پروفایلی که سال 2014 ریلیز شد. پروفایل G به شما این امکان رو میده که اون رمی که داخل دوربینه یا اون هاردی که داخل NVR هستش بشه بهش دسترسی داشت و اطلاعات اون رو خوند. وقتی که دوربین شما از پروفایل G پشتیبانی میکنه و نرم افزاری دارید که از پروفایل G پشتیبانی میکنه، به راحتی میتونید وصل به اون دوربین تصاویری که روی رمش ذخیره شده رو سرچ بکنید، پلی بک بگیرید و بهش دسترسی داشته باشید. این هم یکی از اتفاقاتیه که به نظر من توی سالهای آینده بیشتر ازش میشنویم. شاید شما خیلی جا نیاز باشه که اصلا تصاویر رو سنترالایز ذخیره نکنید، بخواید روی دوربین ها باشه، یا نه به عنوان بکاپ روی دوربین هم ضبط بشه. اگر اون سیستم مرکزی براش اتفاقی افتاد، بتونید آخرین وقایع رو از رم دوربین ها بخونید. و الان مجبور هستین تو خیلی NVR ها از همون برند استفاده بکنید و یا نرم افزارها باید به صورت لایسنس H خریداری بشه، اما در صورتی که پروفایل G ساپورت بشه توسط دوربین و نرم افزار یا NVR، دیگه این مشکل حل میشه. حتی الان یه سری از پروژه ها اومدن NVR دارن و میخوان نرم افزار اضافه بکنن. اتفاقی که میفته نمیخوان اون بستر NVR ها رو دست بزنن. اگر نرم افزاری رو انتخاب بکنید که پروفایل G باشه و NVR ها هم پروفایل G باشه، اون نرم افزار میتونه تصاویر رو از NVR بازبینی بکنه و سرچ داخلش انجام بده. این هم یکی از به هر حال پروفایلاییه که کنار پروفایل M به نظر من یک آینده خیلی خوبی رو میتونن رقم بزنن. بریم سراغ پروفایل‌های اکسس کنترل، چیزی که من خودم خیلی دوست دارم. پروفایل‌های اکسس کنترل، دوستانی که پروژه‌های اکسس کار کردن میدونن اونجایی که شما میخواین سیستم نظارت تصویری رو یک پارچه کنید با سیستم کنترل تردد، اونجاست که تمام مشکلات شروع میشه. یا باید از یک برند خاص تمام تجهیزات تهیه بشه، یا باید برید تو لیست نرم افزاری که دارید استفاده میکنید ببینید از چه کنترل ترددایی پشتیبانی میکنه و اونها رو بخرید و تو مجموعه استفاده کنید و خیلی مشکلات دیگه. اما اگر این پروفایل‌های A, C و D که برای اکسس کنترل هستش داخل آنویف روی تجهیزات بیاد، به نظر من یک مسیر دیگه شروع میشه. البته تا امروز که دارم با شما صحبت میکنم، تعداد کسایی که شرکت‌هایی که یعنی A و C رو دارن استفاده میکنن به تعداد انگشتان یک دست هم نمیرسه، ولی خب به هر حال مسیرش شروع شده. پروفایل C سال 2014 ریلیز شد و بیشتر تمرکزش روی ایونت منیجمنت و دور کنترلرها هستش. اما پروفایل A که سال 2017 ریلیز شد اومده رو سطح کردنشیال ها، تعریف کارت و کد و این تعریف دسترسی کار کرده. جداول زمانی رو شما دسترسی دارید و علاوه بر اون میتونید به اکسس رول ها، اینکه چه کسی تو چه بازه زمانی به کدوم درها دسترسی داره رو شما تو پروفایل A میتونید تنظیم بکنید. و در نهایت آنویف اومده پروفایل D رو داره روش کار میکنه. میگه من میخوام به تمام ریدرها
هم از ریدرهای کارت و پین و فیشیال و بایومتریک و اینا کانکت بشن، وضعیت اونا و تنظیمات اونا رو بخونن و انتقال بدن که اگر این اتفاق بیفته واقعا نسل بعدی تجهیزات اکسس کنترل رو تو صنعت نظارت تصویری میتونیم ما استفاده کنیم. ولی تا این لحظه که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم هیچ شرکتی به صورت رسمی این پروفایل دی رو ثبت نکرده داخل سایت آنویف و این اینتگریشن انجام نشده. ولی خب به هر حال خیلی امیدوار کننده است. در نهایت بریم یه دونه سناریوی ساده رو با هم بررسی کنیم که آقا اگر ما اینا رو داشته باشیم چه اتفاقی تو مجموعه ما میفته. فرض کنید دوربینای شما از پروفایل S که یک پروفایل معمولی هستش پشتیبانی میکنن و تجهیزات اکسس کنترل شما هم از پروفایل A و C دارن پشتیبانی میکنن. اتفاقی که میفته اینه که وقتی یک فرد میاد پشت یک در و کارت خودش رو نشون میده، علاوه بر این که شما از نرم افزار اکسس کنترل اطلاعات عکس قبلی اون طرف رو و لاگش رو اسمش رو میگیرید، از این سمت هم از دوربین ها تصاویر لایو رو میگیرید و میتونید مطابقت بدید که آیا این نفر خودش هست یا نه. و هر وقت که خواستید ترددها رو چک بکنید، روی تردد به اصطلاح یه راست کلیک میکنید و شو ویدیو رو میزنید و اون تردد اکسس کنترل دیگه چسبیده به اون ترددی که داخل سیستم نظارت تصویری شما دارید و نیازی نیست بین دو تا نرم افزار سویچ بکنید. خیلی کارهای دیگه میشه که مثل بوکمارک هایی که میشه زد، میشه دسترسی های متفاوت داد و گرفت و خیلی از این اتفاقات میتونه انجام بشه. در نهایت بخوام جمع بندی کنم، با توجه به ورود پروفایل M و پروفایل G توی نظارت تصویری و این پروفایل ها توی اکسس کنترل، بذاریمش کنار هوش مصنوعی، یه آینده خیلی جالب داره اتفاق میفته. آینده‌ای که دوربین ها فرای از هر برندی توی پروژه ها استفاده بشن، انتخاب بشن و با یک نرم افزار مرکزی شما بتونید متا دیتاهای دوربین ها رو بخونید، دیتاهای اکسس کنترلتون رو بخونید و از یک مرکز به همه اونها متصل بشید و اون فشار سی پی یو و جی پی یو از رو سرورها برداشته بشه و دوربین ها اون کارا رو انجام بدن و اینکه اپراتورها و بهره بردارا بتونن سرچ بزنن، خیلی راحت به سوژهشون برسن، به جای اینکه ساعتها دنبال یک سوژه بگردن خیلی سریع بتونن مشکل رو حل بکنن و اون چیزی که دنبالشون هستن رو پیدا کنن. خب دیگه نمیخوام ویدیو بیشتر از این طولانی بشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.